خوش اومدید به قسمت دهم از آموزش وبفلو. تو این جلسه میخوایم 3 مدل هاور حرفه‌ای برای کارت‌هامون بسازیم که هر کدوم یه حس متفاوتی به طراحی بده. مدل اول یه حالت ساده و تمیز داره، شبیه افکتی که روی ویدیوهای یوتیوب می‌بینیم. وقتی موس میره روش، یه باکس نرم و روشن ظاهر میشه و تمرکز رو میبره روی محتوا. مدل دوم افکت‌های سه بعدی هستن، جایی که کارت واقعا از صحنه بیرون میاد و حس عمق پیدا میکنه. و در مدل سوم یه مرحله حرفه‌ای‌تر هستش، کارت هامون به حرکت موس واکنششون میدن. هدفم از این 3 مدل اینه که با چند روش مختلف هاور آشنا بشیم، یاد بگیریم چطور بدون سنگین کردن سایت میتونیم انیمیشن های چشمگیری بسازیم. خب بریم که شروع کنیم برای ساخت مدل اول هاورمون. گفتیم میخوایم یه دونه باکس اطراف کارت بسازیم که زمانی که هاور میکنه روی کارت باکس دیده بشه. یه بک‌گراند داره، یک حاشیه‌ای داره و میخوایم از طرف یک شعاعی که بدیم به اطراف کارت حذف بشه. همچنین اگه لازم باشه شادوش هم حذف میکنیم و این ردیوس رو به کارت میدیم. برای این کار لازم خود ابتدا باکس رو اطراف کارت بسازیم. خب روی هر کارت میخوایم کلیک میکنیم، باز کلیک میکنیم، رپ این دیو بلاک رو انتخاب میکنیم، یعنی داخل یه دیو بلاک رپ میشه، یه دیو بلاک در اطرافش قرار میگیره. الان این کارت داخل این دیو بلاک قرار گرفته، رپ شده داخل یک دیو بلاک. خب به همین دیو بلاک که ساخته شده یه کلاس میدیم که اسمش هم عوض بشه، مثلا میذاریم کارت رپر. خب الان ما کارت رپر رو درست کردیم. کار دیگه که لازم انجام بدیم اینه که بیایم بهش فضای داخلی بدیم یا پدینگ بدیم. یک پدینگ یک رم انتخاب میکنیم، به 4 طرفش میدیم، برای همین شیفت و اینتر کلیک میکنیم تا به 4 طرفش اعمال بشه. خب تا اینجا رپر رو ساختیم، پدینگ رو دادیم. حالا میخوایم زمانی که هاور میکنیم روی کارت هاور میکنیم، حالا اگه روی کارت هاور کنیم یا روی کارت رپر هاور کنیم درست فرقی نمیکنه. پس ما کارت رپر انتخاب میکنیم چون میخوایم کارت رپر تغییر کنه. خب بعد ما رو کارت رپر کلیک میکنیم، وضعیت هاور قرارش میدیم. حالا میریم بهش بک‌گراند میدیم در وضعیتی که هاور هست، نه وضعیت عادیش. این بک‌گراند رو بهش میدیم. از طرفی میخوایم بوردر هم بهش بدیم، 10 پیکسل بوردر داشته باشه زمانی در وضعیت هاور هست. حالا دوباره تست میکنیم، وقتی روش هاور میکنیم میبینیم که ظاهر میشه، یه بک‌گراند داره و یه بوردر ردیوس هم داره. ولی زمان ظاهر شدنش خیلی سریعه، میخوایم یه مقدار کنتر و به آرامی اتفاق بیفته. برای همین دوباره روی کارت رپر کلیک میکنید در زمان حالت عادیش، نه در زمانی که هاور هست، نه حالت عادی. میرید تو حالت افکت و ترانزیشن انتخاب میکنید. اگر اشتباها ما بیایم رو هاور بذاریمش، کارت رپر رو وضعیت هاور انتخاب کنیم، بعد بخوایم ترانزیشن انتخاب کنیم بهمون اخطار میده. میبینید که میگه حتما سویچ کنید رو حالت استیت نان. پس در حالتی که استیت نداریم روی کارت رپر، کلاس کارت رپر قسمت افکت ها بهش ترانزیشن میدیم برای هر دو تا تغییر که ایجاد کردیم. یه دونه برای اوپاس، یه دونه بود که اومدیم بک‌گراند کالر رو دادیم بهش. خب مثلا دیگه 200 بکنیم، 350 میلی ثانیه زمان طول بکشه که اتفاق بیفته. یک ترانزیشن دیگه میذاریم برای بوردر ردیوس، این هم 350 تا. حالا دوباره چک کنیم ببینیم چطور میشه این. خب این آرومتر داره اتفاق میفته. اینجا میشه که بیایم با این قسمت ترانزیشن ها مثلا ایزینگ رو تغییر بدید، مثلا به همین ایزینگ این رو هم برای حالت برای بعدی انتخاب میکنم، اینم ایز این باشه. خب برای حالت پریویو چکش کنیم، برای یه باکس خیلی نرم آروم در اطرافش ایجاد میشه. خب حالا میخوایم خود کارت هم وقتی که تغییر شعاع بده، این بوردر ردیوس کارت هم صفر بشه، از 10 پیکسل تبدیل به صفر بشه و همچنین این شادویی که در اطراف کارت هست حذف بشه. خب اینجا این دفعه میریم سراغ خود کارت انتخاب میکنیم. کارت رو انتخاب میکنیم تو کلاس کارت، زمانی که استیتش حالت هاور هست میایین اولا بوردر رو صفر میکنید و همچنین قسمت افکت
قسمتش باکس شادو رو حالت هاید بزنید، نمیخواد دیلیتش کنید، هایدش میکنید. زمانی که هاور باشه هایده، ولی اگه هاور رو حذف کنید میبینید که این هم شو شده، هیدن دیگه، هیدن نیستش. زمانی که استیت هاور باشه این هیدن شده، هاید شده. حالا دوباره تست کنیم ببینیم که چطور میشه. میبینید وقتی روی این کارت قرار میگیریم اون باکس کنارش ظاهر میشه. باکس حالت ردیوس داره بوردرش، اما کارت وقتی رو کارت قرار میگیریم این کارت ردیوسش از بین میره و همچنین شعاع هم دیگه نداره و همچنین شادو یا سایه هم دیگه نداره. خب حالا میتونیم این کلاس رو به بقیه هم بدیم. ابتدا لازمه که برای مابقی کارت ها هم مثل همین کارت اولی یک کارت رپر درست کنیم. خیلی راحت روی هر کارتی کلیک میکنید، راست کلیک میکنید، رپ میزنید، رپ این دیو بلاک، به دیو بلاک که ایجاد میشه یک همون کلاس کارت رپر رو میدید. تمام، هیچ کار دیگه نمیخواد بکنید چون همش در اون کلاس ذخیره شده. همچنین برای کارت ها به همین شکل این کارت کلاس کارت برای همه دارن، پس کارت هاور رو هم دارن تنظیماتشو. میبینید که الان بعد روی دومی دیگه هم دارن همین اتفاق میفته. برای سومی چهارم به همین شکل خیلی ساده میتونید همین کار رو انجام بدید. رپ این میکنید، دیو بلاک، کلاس کارت رپر، تمام. تو آخری هم به همین شکل رپ این دیو بلاک کلاس بهش میدیم، تمام. حالا پریویو چک میکنیم هر 4 تا رو. این بود از مدل اول هاورمون. میخوایم این تنظیماتی که ایجاد کردیم رو برگردیم به تنظیمات اولیه. دو تا راه داریم. خب یک راهش اینه که بریم تو تنظیمات تو قسمت بکاپ، برید به آخرین بکاپی که گرفته شده روی این قسمت سه نقطه کلیک کنید و ریستور کنید به بکاپ. اگر نسخه فری استفاده میکنید ممکنه خیلی بکاپ های دقیق از تمام زمان ها گرفته نشده باشه و شما رو برگردونه به خیلی عقب‌تر. بهتر ساعت ها رو حتما چک کنید. اگر نخواهید این کار بکنید، بخواید دستی خودتون به عقب برگردید، خیلی راحت میتونید بیاید این رپ هایی که ایجاد کردی رو حذف کنید، برگردیم داخل قسمت کارت ها. همش میبینید کارت رپر دارن. شما راحت میتونید رو همین کارت رپر راست کلیک کنید، آن رپ بزنید، تمام میشه. این دیگه از کارت از داخل رپش خارج شده. برای هر 4 تا همین کار انجام میدید، آن رپ میکنید. خب این از آن رپش، خب الان رپ ها حذف شدن. فقط این خود کارت زمانی که استیت هاور میذاریم یه سری تنظیمات تغییر کرده. لازمه بیایم اینا رو خودمون دستی برگردیم به حالت اولیه. مثلا باکس شادو میتونیم راست کلیک کنیم ریست بزنیم، این برمیگره به حالتی که قبلا داشت. اگه کلیک کنیم که زمانی که کارت هست، یعنی به حالت استیت ربطی نداره دیگه. بوردرش هم همچین یک دونه، اگه نگاه کنیم همه یه دونه دایره نارنجی کنارشون هست، بوردر فقط آبی. پس نشون میده که این تنظیماتی که بر بوردر داره ردیوس مخصوص خود زمانی که استیت هاور هست. ما بقیه که نارنجی هستن یعنی که از یک جای دیگه به ارث گرفتن. اگه روشون راست کلیک کنید میبینید که نوشته که از کارت داره میاد، یعنی از کلاس کارت به صورت عادی، نه حالتی که هاور داره. فقط بوردر آبی، دایره آبی داره که اونم میایم راست کلیک میکنیم و ریست میزنیم. خب همین سادگی همه تنظیمات رو برگردیم به حالت اولیه. حالا میریم سراغ مدل دوم هاور. برای این کار گفتیم که میخوایم بیایم روی هر کارت که نگه میداریم موس رو در راستای محور زد فاصله ای بگیره، یعنی بعد بگیره، عمق بگیره و اصطلاحاً سه بعدی بشه. خب برای این کار ابتدا بیایم با مفهوم ترانسفورم ها آشنا بشیم. روی هر کارت که میخواین کلیک کنید، کلاس کارت رو انتخاب کنید، بیاین تو قسمت پنل استایل، قسمت افکت کلیک کنید، میبینید که یک گزینه هست 2D and 3D Transforms. خب علامت به علاوه رو کلیک کنید تا بخش پنل مربوط به تنظیمات در راستای X، Y و Z نشون داده بشه. جهت فلشی که کشیده در راستای X، Y و Z جهت مثبت رو نشون بده. یعنی اگه ما در راستای سمت راست بریم جهت مثبته.
خب یعنی که به سمت راست مثبت میشه، به سمت چپ منفی میشه. حالا در راستای وای توجه کنید که ببینید جهت فرش سمت پایین، یعنی اگر بنویسیم 50 پیکسل این به سمت پایین میره، منفی 50 بذاریم میره بالا. خب این از وای. حالا در راستای زد، در راستای زد میخوایم بهش مثلا 50 پیکسل بدیم، هیچ اتفاق نمیفته. منفی بهش بدیم اتفاق نمیفته، مثبت بدیم هیچ اتفاق نمیفته. این به خاطر چیه؟ شما اگه روی خود قسمت سوم یعنی همین در راستای زد شما کلیک کنید، خودش از زیرش توضیح داده برای اینکه بخواید یک اثر پرسپکتیو سه‌بعدی بدید لازمه حتما چیلدرن پرسپکتیو رو به پرنت این کارت ها بدید. حالا پرنت کارت هست کارت، برای ما برای طراحی ما اسمش گذاشتیم کارت. الان اینکه کارت باشه پرنتش کارت هست، گفته بریم به این کارت بهش چیلدرن پرسپکتیو بدیم. خب چیلدرن پرسپکتیو کجا بدیم؟ تو همین قسمت 2D and 3D ترانسفورمز کلاس کارت ها، کلاس کارت مربوط به پرنت کارت میشه، نه به خود کارت، پرنتشون. تو همینجا قسمت 3 نقطه هست، این 3 نقطه که همون ستینگش باشه کلیک میکنید. خب این صفحه که باز میشه میگه یه سلف پرسپکتیو داریم، یک چیلدرن پرسپکتیو. ما زمانی که میخوایم به بچه‌هاش حالت سه‌بعدی بدیم باید از چیلدرن پرسپکتیو استفاده کنیم. یه چیزی مثلا حدود 1000 پیکسل میتونیم اینجا بذاریم، کمتر بذاریم خیلی اگزاجره میشه، بیشتر هم بذاریم عادی‌تر طبیعی‌تر. 1000 پیکسل میذاریم. این صفحه میایم بیرون. حالا دوباره میریم به همون کلاس کارت که اون موقع وقتی بهش میومدیم در راستای زد عدد میدادیم هیچ تغییر نمیکنه. حالا میایم در راستای زد عدد بهش میدیم، میبینیم که اومد جلو. حالا دیگه اون فعال شد، تا سه‌بعدی براش فعال شد به همین سادگی. ولی الان این کار نمی‌کنیم. برای چی؟ چون می‌خوایم که زمانی که هاور می‌کنیم اتفاق بیفته، نه حالت عادی. پس استیت هاور انتخاب می‌کنیم. حالا میایم بهش ترانسفورم میدیم در راستای زد، مثلا این چیز حدود 30 پیکسل کافیه، بیشتر از این هم بهش نمیدیم که با کارت‌ها با هم دیگه قاطی نشن. تمام. الان این تمام کارت‌ها روشون هاور می‌کنیم، یه مقدار به سمت جلو میاد. این حالت پریویو چک کنیم. تمام کارت‌ها این کلاس رو گرفتن. در نتیجه ترانسفورم در راستای زد برای همشون اعمال میشه و همین سادگی و زیبایی. اگر مثلا خواستی شما روی این مثلا آفیس دیزاین یا این عنوان هاور میکنید، این عبارت یکم جلو یا عقب بره، لازمه که به پرنتش ابتدا چیلدرن پرسپکتیو بدید، بعد بیاین روی خود تایتل کلیک کنید و بهش ترانسفورم در راستای زد بدید. خودتون میتونید البته به عنوان حالا مثال، به عنوان تمرین میتونید برید قسمت روی کلاس کارت انتخاب کنید، تو کلاس استیت هاور بذارید، بیاید حالا ترانسفورم های دیگه بهش بدید. مثلا ترانسفورم 3D رو هیدن کنید، هاید بزنید که اتفاق نیفته. بیاید یه ترانسفورم دیگه بهش بدیم، مثلا اد کنیم، اسکیل بهش بدیم، بیاین به اندازه 1.5 برابر این بزرگ بشه. 1.5 خب خیلی زیاده، 1.1 زیاد بشه، بزرگ بشه. یعنی که x و y با هم دیگه قفل شده، یعنی اسپکت ریشیوش یکسان نگه می‌داره کارت رو. این وقتی که روی هر کارت هاور می‌کنیم این 1.1 برابر بزرگش می‌کنه. یا اینکه اینو دیلیت کنید، یه دونه دیگه مثلا روتیت بکنه، مثلا روتیت کنه، بیاین در راستای حول محور y به اندازه 10 درجه روتیت کنه. می‌بینید که وقتی روش هاور میکنید چه اتفاق میفته؟ روتیت میکنه در حول محور y. خب اینا به عنوان تمرین میتونید خودتون انجام بدید. اگه دوست داشتین از این مدل استفاده کنید به جای اینکه بهش بعد بدید. خب این بود از مدل هاور دوم. حالا اینو دوباره باز تنظیماتش رو برمیگردیم حالت اولیه. خب این قسمت هایلایت آبی داره ریست میکنم دیگه. برای قسمت هاور هیچ کدوم هایلایت آبی ندارن، همه نارنجی، یعنی اینکه تنظیمات ذاتی و ارث برده است از کلاس حالتی که وضعیت بدون هاور هست. هاور رو میبندم و این تنظیمات برای کارت ها، خب این رو هم لازمه ریستش کنم. خب برای حالت سوم باید چیکار کنیم؟ برای مدل هاور سوم این مقدار پیشرفته‌تره، نیاز به توجه بیشتری هست و یک کار بیشتری میبره. برای این مدل ما نیاز داریم که زمانی که موس روی هر قسمتی از کارت قرار میدیم، کارت در اون بخشش رو، اون قسمتش رو به سمت بالا بیاد و بقیه سمت پایین بره.
یعنی که اینتراکت داشته باشه با حرکت موس. برای همین ما نیاز داریم از قسمت اینتراکشن ها استفاده کنیم. اینتراکشن هم دیگه معنیش مشخصه، یعنی تقابل یا تعامل داشتن بین کاربر و انیمیشنی که سایت ایجاد میکنه. به این معنی که زمانی که کاربر روی هر قسمتی کلیک کرد یا هاور کرد یا هر کار یا پیج رو لود کرد، یه اینتراکشن، یه تعاملی با سایت داشته باشه و سایت هم متقابلا یه حرکتی، یک اکشنی یا یه انیمیشنی رو نشون بده یا اجرا کنه. وقتی وارد قسمت اینتراکشن ها میشیم میبینیم که دو قسمت داره: element تریگر، پیج تریگر. منظور از تریگر اینجا یعنی چی؟ تریگر منظور اون المانی هست که باعث اکتیو کردن و فعال کردن اون انیمیشن میشه. در رابطه با پیج تریگر جلسه که مربوط به هیرو میشد صحبت کردیم. گفتیم زمانی که کاربر میاد پیج رو لود میکنه میبینیم که عنوان و باتن ظاهر میشن، از اوپاسیتی 0 به اوپاسیتی 100% تبدیل میشن. همچنین یه موومنتی در راستای وای برای این دوتا پیاده کردیم. این زمانی که پیج لود میشه، یعنی تریگر لود شدن پیج رو به عنوان تریگر و عمل لود شدن به عنوان تریگر انتخاب کردیم. حالا تریگر ما یا فعال کننده این انیمیشن اینجا یک المان هست، المانش هم المان کارت هست. خب الان روی ما المان کارت رو انتخاب کردیم به عنوان تریگر. میریم حالا اد رو میزنیم. گفتیم که الان میخواید چه حرکتی از کاربر انجام بده که این انیمیشن فعال بشه. علاوه بر اینکه المان رو مد نظر رو انتخاب کردیم، بعد حرکتی که کاربر انجام میده رو انتخاب کنیم. مثلا موس کلیک کنه، هاور کنه، اسکرول کنه، چیکار کنه. که زمانی که کاربر اومد حرکت داد موس رو داخل رو المان، این انیمیشن اجرا بشه. پس موس آور المنت رو انتخاب کنید. همینطور که میدونید برای دسکتاپ ما موس داریم و هاور داریم. برای تبلت و گوشی که همچین چیزی نداریم. پس این تیک تبلت و فون رو برمی‌داریم، فقط حالت دسکتاپ می‌ذاریم باشه. خب از این گزینه اکشن پلی موس انیمیشن رو انتخاب می‌کنید. دکمه اد رو می‌زنید. وارد قسمت تنظیماتش میشید. حالا قسمت بس کلاس کارت هستیم و قسمت تنظیمات مربوط به حالتی که موس میاد روی کارت. اولا که اسمش رو تغییر میتونیم بدیم، چون کارت 1 هست میذاریم کارت 1 هاور. حالا ببینید دو جهت گفته، جهت X موس X اکشن و موس Y اکشن. یعنی که اگه شما هوریزونتالی در راستای افق حرکت بدید موس رو، چه اتفاقی بیفته؟ در قسمت Y زمانی که شما ورتیکالی یا در راستای عمودی موس رو حرکت بدید، چه اتفاقی برای کارت بیفته؟ خب از طرف میدونید که یادتون هست قسمت ترانسفورم ها داشتیم که راستای مثبت X سمت راست بود، پس در نتیجه سمت چپش میشه 0، سمت راست میشه 100%. این 0 و 100% که شما تو این قسمت میبینید میتونید اینجا متوجه بشین. در راستای X الان 0 منظور این قسمت کارت سمت چپشه، 100 هم سمت راستشه. از سمت پایین سمت مثبت محور Y هست. قسمت ترانسفورم دیدیم. پس در نتیجه 100% میشه برای قسمت پایین. این 100% که اینجا نوشته شده قسمت پایین کارت رو نشون میده، 0%ش قسمت بالا رو نشون میده. من میخوام در هر دو حالت روتیت ایجاد بشه، یعنی که من اگه موس رو به صورت افقی روی کارت حرکت دادم، یه روتیتی، یه چرخشی ایجاد بشه حول محور Y. بذارم اول پیادهش کنم بعد متوجه بشیم. خب الان من میام پس یک اد میزنم، ترانسفورم روتیت رو انتخاب میکنم، میگم میخوام ترانسفورم داشته باشه روتیت داشته باشه حول محور Y. زمانی که موس در 0% X هست، گفتیم 0% X یعنی سمت چپ، من حول محور Y روتیت داشته باشم. برای که مثبت منفیش رو در بیارید، خودش جهت مثبت چرخش رو گفته بهتون. گفته مثلا الان ساعت پاد ساعتگرد به چرخه حول محور Y میشه مثبت. بعد شما میتونید طبق همین متوجه بشید منفی و مثبت متوجه بشید. اما اگر اینجوری سخت باشه براتون، میتونید یه عددی بذارید و بعدا خودتون تغییرش بدید، برعکسش کنید جهتشو. مثلا من میخوام الان در جهت Y چرخش ایجاد کنم، بیام سمت بالا. میخوام موس وقتی سمت چپ قرار میگیره کارت یکم به سمت جلو بیاد.
من اینجا کافیه بذارم مثبت 8 درجه. برعکسش بیام زمانی که x از 100% خودش قرار داره، یعنی که لبه سمت راست قرار داره، اینو روتیت رو میکنم منفی 8 درجه. قبلی مثبت 8 بود، این یکی منفی 8. برای حرکت موس در راستای محور y هم عدد بهش بدیم. این هم میخوام روتیت داشته باشه به همین شکل. این دفعه حول محور x میخوام روتیت کنم. میخوام وقتی رو لبه 0% گفتیم پایین قرار میگیره، این قسمت 0% بخشیم بالا قرار میگیره، 100% پایینه. 0% که این بالا هست، یعنی موس که اینجا قرار بگیره، میخوام کارت به سمت جلو بیاد. کافیه اینجا بذارم منفی 8 درجه و برعکس زمانی که 100% قرار گرفت بشه 8 درجه. حالا اینو میتونم سیو کنم، بیام پریویو بزنم، نگاه کنم چی اتفاق افتاده. یا اینکه بیام چیکار کنم، بیام لایو پریویو بزنم و بررسی کنم. الان میبینید که حرکت داره، اما حرکتو خیلی ضعیفه. بزنید سیو بکنم، بعد پریویو بزنم. ببین الان من روی این قسمت بالا میرم حرکت میکنه، اما حرکتو خیلی هم کوچیکه، هم اصلا بعد نداره، انگار که یه حرکت دو بعدیه. این به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه ما سه بعدیش نکردیم. برای اینکه سه بعدی کنیم، خب یه کارته. برای اینکه کارت سه بعدی بشه گفتیم که نیاز پرنتش، بیاین تو قسمت پرنت، قسمت استایل، قسمت ترانسفورم توضیح دادیم. قسمت ستینگش رو باید بیایم به چیلدرن پرسپکتیو بدیم، یعنی بیایم پرنتش پرسپکتیو بدیم. حالا این فرزندهاش که کارت ها هستن سه بعدی میشن. حالا دوباره بیاین تو پریویو بررسی کنید، میبینید که هم ابعادش هم اندازه ها بیشتر شده و همین که داده سه بعدی با خودش گرفته. و وقتی موس رو هر جایی من موس میبرم بالا، قسمت بالا میاد جلو، و اگه موس رو بیارم پایین، باز قسمت پایین میاد جلو. برم سمت راست، قسمت سمت راست میاد سمت جلو، و همچنین برای سمت چپ. گوشه هم به همین شکل. حالا گفتم در تجربه اول ممکنه شما این جهت مثبت و منفی رو درست انتخاب نکنید. مثلا من بیام در راستای x مثلا مثبت 8 رو بکنم منفی 8، برعکس پایینش رو بذارم منفی 8 رو بذارم مثبت 8. اشتباها چنین کاری بکنم، میخوام چک کنمش. خب به جای که برم سیو کنم پریویو بزنم، میتونم بیام لایو پریویوش رو بزنم رو آن. خب همینجا بیام کار انجام میدم. که وقتی میرم در راستای وای درسته، من اوکی، همین چیزی که میخواستم هست. میرم بالا میاد جلو، میام پایین میاد جلو. وقتی میرم سمت راست، میبینید که سمت راست میره سمت داخل، سمت چپ میرم سمت چپ میره داخل، داره دور میشه انگار از موس. من چنین چیزی نمیخواستم، میخوام برعکس بشه. خب خیلی راحت همینو برعکسش کنیم. اینم چیز سختی نیست این مثبت منفی. اگر که جهت فلش ها استفاده کنید خب خیلی بهتر و اصولی تره. ولی اولش اگه تو دستتون بیاد یکم چپ پیچیده باشه، یه عددی بذارید، یه مثبت منفی بذارید، بعدش بیاین جابجاش کنید. دوباره لایو پریویو بزنم، حالا بیام بررسی کنم درست شد. خب به همین سادگی تونستیم یک هاور خیلی زیبا و جذاب بهش بدیم. خب این کار رو میتونیم برای کارت های دیگه هم انجام بدیم، چون فقط کارت یک اتفاق افتاده. اینو سیو میکنم، میام بیرون، اسم اینو عوض کنم، بذارم هاور کارت 1. خب حالا سیو میکنم. حالا بریم که برای دومی هم انیمیشن بدیم. این انیمیشن برای کارت 1 بود، میخوایم برای کارت 2 هم انیمیشن. بعد رو کارت 2 انتخاب میکنید، میبینید اینتراکشنش خالیه، به خاطر اینکه ما به کلاس کارت که اینتراکشن نمیدیم، میایم به المنت کارت اینتراکشن میدیم. خودش گفته المنت تریگر. پس ما یه المان رو انتخاب میکنیم، به عنوان تریگر انتخابش میکنیم. حالا اد میزنیم، این دفعه میایم با زور مثل همون ماوس موو آور المنت اکشن رو انتخاب میکنید. خوبی که داره اینجا دیگه این قبلیه هست. اینجا شما کافی همین رو برید اپلیکیت کنید و برای دومی انتخاب کنید که سلکت کنید، دومی رو سلکت کنید، حتما اولی انتخاب نکنید. حالا این به جای که هاور کارت 1 شده هاور کارت 2، برای همین این شکلی نوشتم که راحت باشیم دیگه. حالا اگه بازش هم بکنید میبینید که این کارت دومی انتخاب شده، کارت 1 نیست. جهت اطمینان میتونید بیاد این قسمت این کارت ها رو کلاپس کنم، یکی باز کنم. این کارت ها چون همشون یک کلاس دارن، اسم کلاسشون اینجا نوشته، میتونیم اسمشون رو عوض کنیم، بزنیم کارت 1 کارت 2 که بعدا اینجا راحت‌تر بتونیم ببینیمشون. مثلا اینجا کارت 1 2
حالا که این کار بکنیم می‌بینید که اینجا نوشته کارت 2. دیگه هیچ کار دیگه لازم نیست ما انجام بدیم، چون همه چیز قبلا انجام شده، پیاده شده براش همه تنظیمات. خب اینم می‌بندیم، میریم قسمت بعدی، کارت 3. خب هیچ اینتراکشن نداره، خودمون اینتراکشن براش ایجاد می‌کنیم. تریگرش که المان سومی به عنوان تریگر، موس هم به عنوان تریگر. دوباره این دو تا رو اینا رو حذف می‌کنم. حالا اینجا از این داپلیکیت انجام میدم، خیلی راحت. خودش نوشته هاور کارت 3. اگه باز کنید باز مجددا می‌بینید که سومی انتخاب شده. خب همینطور برای چهارمی. داپلیکیت میکنید، اسمش نوشته. فقط حواستون باشه حتما چهارمی سلکت بکنید. دیگه توش هم لازم نیست ببینید، تنظیمات داخلش لازم نیست ببینید چون مشخصه که تنظیمات رو گرفته. تمام. حالا میریم پریویو، کارت 1 هاور میکنیم، تغییر میکنه. کارت 2 به همین شکل، 3 و 4. تمام کارت ها این تنظیمات اینتراکشن رو دارن، به درستی هم اجرا میشه برای همشون. موس رو هر قسمت ببریم اون قسمت به سمت جلو میاد و بقیه به سمت عقب میرن. این قسمت رو الان اومدیم هاور رو بررسی کردیم. 3 مدل هاور مختلف هم گفتم بهتون، هر کدوم دوست داشتید شما پیاده کنید برای کارت هاتون. برای قسمت بعدی لازمه بریم سراغ این که وقتی که ما روی قسمت سرویس اسکرول میکنیم چه اتفاقی میفته و کارت ها یکی یکی ظاهر بشن، نوشته ها انیمیشن بگیرن. این قسمت رو میذارم برای جلسه بعدی، چون این جلسه خیلی طولانی نشه و دیگه خیلی خسته کننده نشه. پس امیدوارم تا اینجا مفید بوده باشه براتون، دوست داشته باشید. اگه دوست داشتید لطفاً لایک کنید، کانالم سابسکرایب کنید و جلسه بعدی رو هم اگه دوست داشتید در رابطه با انیمیشن های بیشتر یاد بگیرید مشاهده بفرمایید. موفق و خوب خوش باشید.